درود و عرض ادب خدمت همه همکاران، همراهانی که در جلسه حضور دارند و همینطور عزیزانی که از طریق کانال یوتیوب و همچنین اپلیکیشن کانون ما رو زنده دنبال میکنند. امروز 18 نوامبر 2022 برابر با 27 آبان 1401 و از ساعت 18 به وقت اروپای مرکزی در خدمت شما هستیم با جلسه هماندیشی مشترک بین کمیته های دفاع از حقوق پیروان ادیان و همینطور کمیته دفاع از حقوق زنان. در ابتدا آقای صدرا مجیب یزدانی گزارش آمار جانباختگان و بازداشتی های اعتراضات سراسری رو در این 60 روز گذشته به سمع و نظر شما خواهند رسون و سپس در خدمت میهمان گرامی جناب آقای کاوه آل حمودی خواهیم بود با موضوع حق اعتراض زیر ساخت های حقوق زنان در انقلاب نوین. از آقای صدرا مجیب یزدانی تقاضا میکنم که گزارش خودشون رو ارائه بفرمایید. آقای یزدانی بفرمایید، لطفا دستتون بالا بفرمایید که من پیداتون کنم. آقای بله بفرمایید لطفا. درود خدمت همگی عزیزان، من گزارشمو میخوام با یه تیکه شعر کوچیک شروع کنم و هستم در خدمت. صبر بسیار بباید پدر پیر فلک، تا دگر مادر گیتی چو تو فرزند بزاید. من در خدمتتون هستم با گزارشات کشته شدگان و بازداشتی ها. اول از همه یه مقدمه ای رو براتون قرائت میکنم که چرا اصلا این اعتراضات تبدیل به انقلاب شد. اگرچه در ظاهر به نظر میرسد مسئله حجاب یا گشت ارشاد عامل شکل گیری اعتراضات اخیر است، اما ساده انگاری است اگر فکر کنیم. مشکل معترضان مسئله حجاب است. مهسا امینی دختر 22 ساله ایرانی بود که او را در 22 شهریور 1401 گشت ارشاد بازداشت کرد و بر اثر ضرب و شتم و آسیب به جمجمه دچار مرگ مغزی شد. در 25 شهریور درگذشت. پس از انتشار این خبر بلافاصله نخستین تجمع در مقابل بیمارستان کسرا آغاز شد. پس از برگزاری مراسم خاکسپاری وی در زادگاهش سقز در جاهای مختلفی از ایران اعتراضاتی انجام شد. سپس فراخوانی برای برگزاری اعتصابات سراسری از استان کردستان تا تهران در روز دوشنبه 28 شهریور اعلام شد. مرکز همکاری احزاب کردستان ایران و فعالان مدنی و سیاسی کردستان دوشنبه را روز اعتصابات عمومی اعلام کرد. ساعاتی پس از کشته شدن مهسا امینی، گروهی از مردم در اعتراضات به قتل او در نزدیکی بیمارستان کسرا تجمع کردند و شعارهای مرگ بر دیکتاتور، گشت ارشاد، گشت کشتار، میکشم میکشم هر آن که خواهرم کشت و خیلی از شعارهای دیگه که لازم نمیدونم اینجا بگم سر دادن. این اعتراضات با سرکوب و بازداشت های معترضان مواجه شد. شعاری از زنان و در واکنش به هجوم نیروهای ضد شورش روسری خود را برداشتند و شعارهای بیشرف داعشی سر دادند. برخی مردم در خیابان ها صدای بوق خودروهایشان را به نشانه اعتراض به صدا در آوردند. همچنین مردم تهران با تجمع شبانه حوالی میدان آرژانتین شعارهای علیه حجاب اجباری و حکومت جمهوری اسلامی سر دادند. از سوی دیگر گروهی از زنان در تجمع شبانه دیگر با برداشتن روسری های خود خطاب به ماموران شعار می دادند. در روزهای بعد به همه 31 استان ایران گسترش یافت و همچنین ادامه دارد. زنان ایرانی در خط مقدم نیروی محرک این تظاهرات اعتراضی هستند. معترضان خارج از کشور نیز در بیش از 150 شهر در سراسر جهان تجمع‌های اعتراضی برگزار کردند. این تظاهرات در هفته‌های بعد با حضور دانش آموزان، دانشجویان، اعتصاب استادهای دانشگاه، کسبه و بازاریان گسترده‌تر و وارد نهمین هفته خود شده.
جمهوری اسلامی با نادیده گرفتن حقوق بشر، کودکان و انواع اخشار دانش آموزان و دانشجویان را برای سرکوب معترضان به کار گرفت و نیز اینترنت و رسانه‌های اجتماعی به طور گسترده از دسترس خارج یا فیلتر شدند. فعالان سیاسی و اجتماعی، دانشجویان، هنرمندان، ورزشکاران متعددی در ایران دستگیر شدند و مورد تهدید و فشارهای روانی قرار گرفتند. حمله به دانشگاه صنعتی شریف نیز از دیگر مواردی بود که در طول تاریخ اعتراضات رخ داد که تعدادی تنبیه بدنی و حدود 40 الی 30 دانشجوی بازداشت شده وجود دارند. در جمعه سیاه زاهدان حدود 90 نفر کشته شدند. بیت رهبری با ارسال نامه‌ای تهدیدآمیز به مراجع تقلید و حوزه‌های علمی چندین شهر آنها را از واکنش انتقادی برحذر داشت. بنابر گزارش سازمان غیرانتفاعی حقوق بشر ایران، بعد از گذشت 3 ماه حدوداً میشه تا امروز حدودی باز گفت، دست کم 346 نفر از جمله 53 کودک از سوی دولت جمهوری اسلامی کشته شدند. این مرگبارترین اعتراضات از زمان اعتراضات آبان 1398 است که منجر به کشته شدن بیش از 1500 نفر شد. استفاده از خشونت شدید در مقابل با معترضان نیز مانند تیراندازی‌های مستقیم به آنها توسط نظامیان و شبه نظامیان در شهرهای مختلف با واکنش‌های بسیاری مواجه شده. در جمعه خونین زاهدان در پی فراخوانی برای اعتراض به کشته شدن مهسا امینی و همچنین تجاوز به دختر 15 ساله بلوچ توسط فرمانده انتظامی چهارراه، روز جمعه 8 مهر 1401 تظاهراتی در زاهدان برپا شد. بعد از نماز جمعه گروهی از نمازگزاران به سوی کلانتری 16 زاهدان حرکت کرده و در آن تجمع شعارهای ضد حکومتی سر می‌دهند. برخی از معترضان خشمگین به سوی کلانتری سنگ پرتاب می‌کنند، اما ماموران یگان ویژه که از قبل داخل کلانتری مستقر بودند به سوی معترضان شلیک می‌کنند. سپس ماموران لباس شخصی که پیش از آنها بالای ساختمان‌های اطراف مصلی زاهدان مستقر شده بودند شروع به شلیک به سمت نمازگزاران داخل مصلی کردند و در کمتر از 1 ساعت افراد زیادی را به قتل رساندند و بسیاری را مجروح کردند. انتشار این خبر باعث شد که درگیری‌هایی که در سطح شهر به وجود آمده و کشته شدگانی که به وجود آمده و به گفته شاهدان عینی در جریان این درگیری‌ها لباس شخصی‌ها چندین مغازه و پاساژ را به آتش کشیدند. طبق گزارش‌ها و ویدیوهای منتشر شده، نیروهای سرکوبگر جمهوری اسلامی از تفنگ‌های خودکار و تکتیرانداز و همچنین بالگرد برای سرکوب معترضان استفاده کردند. عبدالحمید از این واقعه به عنوان جمعه خونین زاهدان نام برد و بارها خواستار رسیدگی و تحقیق در برابر آن و برخورد با عاملان و مقصران آن شده است. او سید علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی را به عنوان کسی که فرماندهی کل قوای نظامی ایران را در دست دارد در برابر کشته شدگان این واقعه مسئول می‌داند. او همچنین در خطبه‌های نماز جمعه 13 آبان زاهدان خواستار برگزاری رفراندوم با حضور ناظران بین‌المللی شد. عفو بین‌الملل نیروهای امنیتی در استان سیستان و بلوچستان را با هدف کشتن معترضان از گلوله‌های جنگی استفاده می‌کنند محکوم کرد. این نهاد بین‌المللی حقوق بشر همچنین اعلام کرد که نیروهای امنیتی حکومت ایران با استفاده از الگوی کشنده در سرکوب اعتراضات مردم بلوچستان از مهمات و گلوله جنگی مرگبار استفاده می‌کند و بالاتنه، سینه و سر معترضان را به قصد کشت هدف قرار می‌دهد. عفو بین‌الملل خواستار اقدام فوری جهانی برای توقف کشتار معترضان در سیستان و بلوچستان شده است. به گزارش پایگاه اطلاع رسانی دفتر مولوی عبدالحمید، او جمعه 15 مهر در مراسم نماز جمعه که توسط مزدوران نظامی به کشتار تبدیل شد، محکومیت شدید دست کم 90 حدوداً 90 نمازگزار این شهر را محکوم و خواستار پرداخت خسارت‌های جانی و مالی توسط دولت ایران شد. من یه اشاره می‌کنم به بازداشت شدگان.
و آمار دقیق بازداشتگان رو تا به امروز نمیتونیم اعلام بکنیم، ولی با توجه به این آماری که تا چند روز پیش دستمون هست، من اعلام میکنم خدمتتون تعداد بازداشتی‌ها رو. کانون حقوق بشر ایران 22 آبان 1401 گزارش داد که بر اساس توسط رسانه‌های حکومتی به دست آورده، مقامات قضایی اقدام به صدور کیفرخواست برای 1680 نفر از بازداشت شدگان اعتراضات سراسری در شهرهای هرمزگان، اصفهان، کرج، تهران، کردستان و قزوین اعلام کرد. قطعا این روند در سایر شهرها نیز در جریان است و تعداد حقیقی از این رقم چه بسا بیشتر می باشد. مسعود ستایشی سخنگوی قوه قضاییه در تهران از صدور 1024 مورد کیفرخواست برای معترضان بازداشت شده در تهران خبر داد و گفت جمهوری اسلامی در نتیجه این اقدامات تصمیماتی خواهد گرفت که باعث عبرتگیری و بازدارندگی متهمان بشود. ستایشی گفت در شهرستان‌های استان تهران از جمله اسلامشهر، دماوند، پردیس، برامین یک شعبه دادگاه انقلاب اختصاص داده شده است. رئیس کل دادگستری استان البرز از صدور کیفرخواست برای 11 شهروند از جمله یک زن که در جریان اعتراضات در روز 12 آبان در محدوده کمال شهر کرج بازداشت شدند خبر داد. این بازداشت شدگان با پرونده قتل یک بسیجی به نام روح الله جمیان با اتهام مفسد فی الارض مواجه شدند. برخی از اتهامات وارد شده به این شهروندان عبارت است از افساد فی الارض از طریق ارتکاب جرم علیه امنیت کشور و حمله به نیروهای بسیج و فراجا. آقای یزدانی عذرخواهی میکنم، لطفا در 2 دقیقه جمع بندی کنید، شما 10 دقیقه فرصت گزارش داشتید. بسیار خوب. من روی صحبتم با علی خامنه‌ای است که در سخنرانی مکرر خودش اعلام کردی که دهه 80-90 امید کشور آینده هستن. حال اینکه این دهه 80 و 90 یا به علاوه تمام نسل هایی که الان توی خیابون هستن، در کف خیابون، همگی دارن از حق مسلم خودشون فریاد میزنن، قانونی که داره تماما همه این اخشار از جمله کودکان رو که نمونش هم دیروز میتونیم به کیان پیرفلک اشاره بکنیم که با هزاران رویا آرزو میتونست آینده ساز کشور باشه و امثال اینا رو هر روز ما داریم میبینیم که توی خیابون دارن میکشن. ما میتونیم اینجوری اعلام بکنیم که توی تمام کشور حکومتی که حاکم اون کشور هستن و مسئولیت اداره اون کشور به عهده میگیرن، باید با توجه به پتانسیل فرهنگ اون کشور مدیریت کنن و زمینای رشد سازی رو براشون به وجود بیارن. ولی ما توی این 43 سال میبینیم که جمهوری اسلامی با تاثیر منفی که روی زیرساختای فرهنگی، اجتماعی، آموزش ما گذاشته، کشور رو به سوی نابودی برده و هیچ چیزی برای فرهنگ ما نذاشته. تاریخ فرهنگ متشکل از تاریخ و زبان، پوشش، ادبیات، آموزش، ادغام و احترام گذاشتن تمام اقوامی که اون کشور رو تشکیل میدن به وجود میاد و در بعد به تولد میبینیم که جمهوری اسلامی واژه زن و مرد به وجود آورد و فاصله به وجود آورد بین تمام سیستم تفکر، آموزش، چیزایی که ما از بعد به تولدمون هممون بهش آگاهیم. اگه کشوری نه تنها جمهوری اسلامی در حق طبیعی و ذاتی انسان‌ها بخواد دخالت بکنه، اون رو باید به خاطر رسیدن به اهداف خودش وقتی که به وجود میاد تغییر میده بنیان فرهنگی اون کشور رو، اون حکومت به درد اون کشور نمیخوره. ما هیچ وقت نمیتونیم بر اساس تخیلات یک سری افراد، ما میتونیم داشته باشیم که چند روز پیش یه آقای حاج آقای توی اومدن توی تصویر صدا و سیمای خود ایران گفتن که این جوانی رو دیدن که عمامه پرانی میکرد، عمامه رو که پروند عمامه تبدیل به مار شد و اون جوان رو گزید. خب این نسل روشن و بیدار امروزی دیگه با این داستان ها به نظر من
نمیپذیرم این چیزا رو و ما این انقلابی که پیش رو داریم مطمئنم که کشورمون به آزادی خودش میرسه. درود پاینده ایران. مرسی که مایکو در اختیار من قرار دادید. ممنون از شما آقای مجیبی عزانی عزیز. درست میفرمایید. به هر حال جمهوری اسلامی در این 43 سال کم کشتار نکرده، کودکان زیادی از همون ابتدا اعدام هایی که داشته فراوان بوده. طبق گزارشی که چند روز پیش من خودم داشتم میخوندم 369 تن، فکر میکنم اگه اشتباه نکنم 369 یا 49 تن تا اون روز کشته شده بودن که 54 تاش کودک. متاسفانه در هیچ، فکر نمیکنم رژیمی اینقدر بخواد کودک کشته شده باشه. از دوستان اگر کسی صحبتی داره، آقای ناصری عزیز بفرمایید لطفا. مرسی آشایگان، متشکرم. خسته نباشید. خواستم بگم خدمت آقای یزدانی بابت تهیه گزارشش، واقعا خیلی کامل جامع بود. دو تا نکته بود که آقای خود یزدانی هم بهش اشاره کرد. یکی بحث دادگاهی که الان داره برگزار میشه توی ایران، سرعت برگزاری این دادگاه یه جورایی تحمل برانگیزه. برای پرونده‌های خیلی به مراتب سنگین‌تر می‌بینیم که یک پروسه شاید چند ساله طول بکشه تا بیاد این پرونده مختومه بشه، ولی الان داریم می‌بینیم که ظرف مدت یک هفته، دو هفته، نهایتاً سه هفته داره حکم اعدام صادر میشه و این واقعاً خیلی عجیبه. اصلا عجیب که نیست، یعنی از بابت جمهوری اسلامی چون کاریه که همیشه انجام داده، ولی واقعا تعامل برانگیز آدم واقعا فکر بکنه که چه اتفاقی قرار بعدش بیفته. و اینکه بحث حالا اون جمعه خونین زاهدان هم بود که آقای مولوی عبدالحمید هم اون اظهاراتو کرد. حالا من خیلی، حالا شاید اینجا جاش نباشه خیلی در مورد نظر شخصی خودم بخوام صحبت کنم در مورد این آقا، ولی خب اظهارات ضد و نقیض زیادی حداقل تو این چند وقته از آقای عبدالحمید شنیدیم. حالا موقعی که ازش خواسته شده، حالا طرفدار نظام بوده و اومده پشت حالا رئیسی و خامنه‌ای در اومده، ولی حالا اینجور موقع که حالا یه اتفاقات هم افتاد میبینیم که داره به علیه نظام صحبت میکنه. یه جورای حرفای ضد و نقیض، خیلی نمیشه به حرفای این آقا هم حالا اکتفا کرد، ولی خب اتفاقاتی که داریم میبینیم، حداقل میبینیم که مردم یه جوری آگاه شدن که کاری اصلا به حرفایی که حالا آقای عبدالحمید یا کسای دیگه میزنن ندارن. الان دیدیم که نماینده آقای خامنه‌ای رفت سیستان و بلوچستان و با آقای عبدالحمید دیدار کرد، یه جورایی آرومش کرد، قرار شد یه سری زندانی آزاد بکنن. شنیدم بودن 30 نفر یا 40 نفر، من شنیدم قرار آزاد بکنن. یه جورایی وعده‌هایی داده شد که آقای عبدالحمید بیاد مردم یه ذره آروم بکنه، ولی دیدیم که امروز و دیروز توی خاش، توی سراوان مردم اومدن بیرون و دارن اعتراض میکنه. یعنی کاری به حرفای آقا ندارن، مردم خودشون آگاه شدن، میدونن باید این راه ادامه بدن تا به یه سرانجامی برسه و قطعا هم میرسه با این اتفاقاتی که ما داریم میبینیم، قطعا به سرانجام میرسه به همین زودی یا زود. مرسی از شما، من مایک رو رها میکنم. آقای شایبان. ممنون از شما آقای ناصری، ممنون از نظری که دادیم. به هر حال بله، امیدواریم که به زودی این اتفاق بیفته و کشور از سیاهی و از گمراهی این جماعتی که 43 سال بر ما حکمرانی کردن خارج بشه و به آزادی برسیم. اما میرسیم به برنامه، به بحث اصلی امروزمون که موضوع جلسه امروز ما هست، زیرساخت‌های حقوق زنان در انقلاب نوین که در حال شکل گیری هست. همونطور که ما میدونیم خب حقوق زنان نه تنها در زمان جمهوری اسلامی که قرن‌هاست ضایع میشه به خاطر نظام مردسالاری که در جهان وجود داشته، نه تنها در ایران بلکه در سراسر جهان، اما خب در ایران بعد از جمهوری اسلامی خب خیلی این نمود بیشتری پیدا کرده. حقوق زنان به شدت تضییع شد و میشه و این خیزشی که در 63 روز گذشته ما شاهدش بودیم، استارتش هم بانوان عزیز زدن. یعنی اگر حضور بانوان نبود، قطعا فکر میکنم که این خیزش هم مثل خیزش های گذشته خیلی زود خاموش میشد، ولی حضور بانوان
باعث شد که این خیزش همچنان ادامه دار باشه و امیدوارم که به زودی به ثمر هم بشینه. اما یک سری مسائلی وجود داره که در مورد حقوق زنان در دوران پسا جمهوری اسلامی به چه شکل خواهد شد؟ آیا زنان به حقوق واقعی و اصلی خودشون خواهند رسید یا نه؟ این مبارزه که چندین دهه است دارن انجام میدن آیا به ثمر خواهد نشست یا نه؟ اینا مباحثی است که باید روش بحث و گفتگو انجام بشه. اما صحبت های آقای آل حمودی رو خواهیم شنید در این زمینه و بعد هم اندیشی با سایر دوستان. آقای آل حمودی در خدمت شما هستیم، بفرمایید. آقای آل حمودی صدای شما رو نداریم. من سلام و صدام میاد الان؟ بله بله بفهم. من سلام و درود و عرض ادب دارم خدمت کانون دفاع از حقوق بشر در ایران و کمیته دفاع از حقوق پیروان ادیان، کمیته دفاع از حقوق زنان. همچنین سلام و درود دارم به دوستداران و دنبال کنندگان شما. همچنین ادای احترام می کنم به کیان پیرفلک، جانباخته راه آزادی، کودک اهل ایزه که فقط 10 بهار از زندگی خودش رو، آن هم در برهوت بی حقوقی نظام کودک کش و ارتجاع مذهبی گذرانده و جان باخته. من تشکر می کنم از جناب آقای صدرا مجیب یزدانی به خاطر گزارش بسیار جامع و خوبی که دادن. و در حقیقت وقتی به این گزارش آدم نگاه می کنه می بینه که این کشور داره شرایط انقلابی رو از سر می گذرونه و مردم ایران از جز کردند که در حقیقت یک تغییر اساسی در زندگی و حقوقشون و جامعهشون بدن و این بسیار مبارکه. برگردم به بحث خودمون. ببینید مسائلی که امروزه در حوزه دعاوی حقوقی در ایران رایج هستند، قسمت اعظمش به مربوط به زنان است. این مسئله بیانگر اینه که زنان ایرانی در جامعه کنونی با مشکلات عدیده‌ای و با بی‌عدالتی‌های زیاد و سیستماتیکی مواجه هستند. زنان ایرانی با توجه به قوانین ارتجاعی موجود و تبعیض سیستماتیک بیش از مردان درگیر احقاق حقوق خودشون در دادگاه‌های نظام جمهوری اسلامی هستند. بخش عمده و اصلی مشکلات زنان به دلیل حاکمیت دین و مذهب و قوانینی که پایه اونها بر اساس دین، اون هم ارتجاعی ترین قرائت و برداشت از دین صورت میگیره. من اعتقاد دارم این قوانین چکیده تفکر ارتجاعی قرون اعصار هست. واقعیت اینه که در کشور ما سنت هم به کمک ارتجاع اومده، به کمک ارتجاع مذهبی اومده و دست در دست هم علیه زنان و در نقض اولیه ترین حقوق زنان هم دست و هم داستان شدن و ایران رو به جهنمی برای زنان تبدیل کردن که زنان در این کشور
از حداقل امنیت جانی و از حداقل کرامت انسانی و حقوق شهروندی هم برخوردار نیستند، به طوری که به راحتی برادر، همسر و پدر یک دختر میتونه با کارد یا با داست به بالای سر دخترش بره که خوابیده است و سر اون رو با خونسردی کامل از تنش جدا کنه و مدعی شرف هم بشه و سنت هم به اون مدال، این مدال رو میده و ما شاهد هستیم که چگونه دین و سنت با هم علیه زنان ما همداستان شدن. مسائل و مشکلات حقوقی زنان رو میشه به صورت تیتوار برشمرد. مسائلی از قبیل حقوق مسکن، حقوق اشتغال، تحصیل زنان به دلیل منع و مخالفت پدر یا همسر، حق طلاق برای زنان، حق حضانت فرزندان، اجازه خروج از کشور، موضوع دیه زن در حقوق کیفری کشور، تبعیض آشکار در میزان سهم ارث برای زنان، علاوه بر این مسائل چالشی هم هست به نام قوانین جمهوری اسلامی که در اون تبعیض علیه زنان به طرز عجیبی نهادینه شده. مثلا زن بر طبق قوانین جمهوری اسلامی نمیتونه در سمت رئیس جمهور کشور قرار بگیره، یعنی در حقیقت بر طبق نص صریح قانون اساسی که میگه رئیس جمهور رجل سیاسی مدیر و مدبره، دقیقا این جمله در قانون اساسی اومده، یعنی که رئیس جمهور شدن فقط در انحصار مردان هست. در حقیقت برای همین تا امروز بعد از 43 سال عمر جمهوری اسلامی یک زن در تاریخ جمهوری اسلامی حتی به طور سوری هم به کاندیداتوری و عرصه رقابت‌های ریاست جمهوری نتونسته وارد بشه. این تبعیض جنسی آشکاره. حقوق زنان در پهنه‌های دیگر هم اونقدر سوری و بی‌محتواست که حتی خود زنانم معتقد، زنانی که خودشون معتقد به همین نظام هستن، به فرمایشی بودن و بی محتوا بودن نقششون اذعان میکنن. همین زنایی که به هر حال به دلیل اعتقاد قلبی و عملی به جمهوری اسلامی به مجلس رژیم راه پیدا کردن یا به اصطلاح سمت ها و به اصطلاح جایگاه های راه پیدا کردن و به صورت سوری در کابینه به کار میگیرن، اونها هم به سوری بودن و فرمایشی بودن نقششون اذعان میکنن. در رابطه با حق اشتغال زن در قوانین جمهوری اسلامی، مرد حق داره با اشتغال همسرش مخالفت کنه و قانون از این خواسته مرد حمایت میکنه. یعنی این در حقیقت سیستماتیک زن رو از استقلال اقتصادی ساقط میکنه. یعنی زن باید همیشه وابسته به ولی و همسر باشه. در رابطه با مسافرت و خروج از کشور، در جمهوری اسلامی زن باید اسمش در پاسپورت همسرش باشه تا بتونه همراه همسرش از کشور خارج بشه. در صورتی که زن بخواد برای خودش پاسپورت مستقل درخواست کنه، باید امضا و موافقت و اجازه همسرش رو هم همراه خودش داشته باشه، وگرنه از حق داشتن پاسپورت محروم خواهد شد و اجازه مسافرت به خارج از کشور رو نخواهد داشت. اینها در واقع بخشی از این مشکلات، در حقیقت بخشی اینا که شمردم بخشی از مشکلات
زنان هست. در واقع این حقوق حقوقهایی هستند که در اغلب کشورهای دیگه زنان ازش برخوردارن. بنابراین این در واقع البته یک تفسیرهایی آوردن، میگن که مثلا زن میتونه در این رابطه ها مثل حضانت اطفال و یا حق مسافرت در قرارداد ازدواجش بیاره، که اینا یک فرمالیته هایی هستن که نه واقعی و نه عملی هست، اونم در کشوری که سنت و قوانین حقوقی کشور هیچ حقی رو برای زنها به رسمیت نمیشناسه. در حقیقت زنها اینچنین در واقع به حاشیه رونده شدن. مثلا میگه که طبق قوانین جمهوری اسلامی میگه که اگر زن در واقع در هنگام ازدواج اینا رو قرارداد نکنه، در غیر این صورت مرد حق داره همسرش را از انجام برخی امور منع کنه. حالا این بخشی از امور همون اجازه ادامه تحصیل هست، مثلا اجازه سفر به خارج هست و مسائلی از این قبیل هست، که یا حتی اشتغال، اینها مسائلی هست که به اجازه همسر مشروط هست و زنان نمیتونن در حقیقت بدون اجازه همسرشون این حقوق رو داشته باشن. میگه که بر طبق ماده 1117 قانون مدنی، شوهر میتواند زن خود را از حرفه، شغل و صنعتی که مخالف مصالح خانوادگی و یا حیثیت خود زن تشخیص دهد من کنم. این در حقیقت نسل سریع قانون هست. اینا رو که همونطور که گفتم اینا در حقیقت مال این هست که زن رو از فعالیت‌های اجتماعی، از حقوق پایه‌ایش محروم بکنن. این ماده حتی شامل تحصیل هم میشه و مرد بر طبق قانون میتونه از تحصیل همسر خودش جلوگیری کنه، حتی پدرم میتونه از تحصیل دخترش جلوگیری کنه. بعدم شما میدونید که شرایط ازدواج بر اساس سنت های موجود در جامعه، در حقیقت تنها کسی که هیچ نقشی نداره در این فنومن، در این در واقع عمل ازدواج، خود زن هست، خود اون دختر هست که میخواد در واقع سوژه ازدواجه. اصلا اون هیچ نقشی در تعیین سرنوشت خودش نداره و این فاجعه باره. حالا اضافه کنید به کودک همسری و مسائلی از این قبیل تا عمق فاجعه بیشتر نمایان بشه. در حقیقت در حقوق قوانین جمهوری اسلامی حق طلاق هم در انحصار مرد قرار داره و فقط در صورتی زن حق طلاق داره که در شروط ازدواجش آورده باشه. ببینید اینکه جمهوری اسلامی همه رو منوط میکنه به شروط ازدواج، در حقیقت با آگاهی و به یک خباثت خاصی که میدونه که در حقیقت هم سنت و هم قوانین موجود برای زن چنین حقوقی رو قائل نیستند و اغلب زن در قرارداد ازدواج هیچ نقش فعال و تعیین کننده ای رو نداره. درباره موضوع حق حضانت فرزند هم همینطور، بر اساس قوانین جمهوری اسلامی در صورتی که در شروط ازدواج زن حضانت فرزندانش رو تا سن بلوغشون از همسر خودش نخواسته باشه، حضانت فرزندان در حقیقت با زن نیست و در انحصار مرده.
بعد یک تفسیری گذاشتن که در صورتی که به اصطلاح زن در قراردادش نخواسته باشه و ذکر نشده باشه که حق حضانت داره، در حقیقت گفتن قاضی به مصلحت فرزند رأی خواهد داد. و ما دیدیم در آرای صادره تقریبا اکثریت این آرای صادره به زیان زن و به نفع مردان بوده. در حقیقت این یک جنایت آشکار هست که حتی مصالح کودک رو هم در نظر نگرفتن و زن رو از حضانت فرزند خودش که طبیعی ترین حق هست محروم کردن. در حقیقت اینها تمام راه‌های گریزی هست که بتونن با سادگی و بدون مشکلی حقوق طبیعی و حقوق بنیادین زنان رو بتونه در جمهوری اسلامی اینچنین سیستماتیک نقض کنن. در واقع مسئله حضانت مسئله است که اکنون بسیاری از زنان جامعه ایران رو به جد آزرده خاطر کرده. بعد در حقیقت نکته مهم که روی روحیه و در حقیقت رشد کودک اثر میذاره همین محرومیت حضانت فرزند هست که از مادر گرفته میشه و کودک رو با چالش های زیادی در سنین رشدش مواجه میکنه. این در واقع قربانی دیگرش همین کودکان هستند. اینها در واقع مسائلی هست که زنان باش دست و پنجه نرم میکنن. و ببینید موضوع دیگه دیه هست. دیه در واقع این هست که از اونجایی که دیه مرد دیه زن نصف مرده، هیچ مردی رو نمیشه برای قتل یک زن قصاص کرد، مجازات کرد، مگر اینکه اون زن بخواد ما به تفاوت دیه رو بپردازه که معمولا با توجه به عدم دادن استقلال اقتصادی به زنان، همین موضوع حق اشتغال، حق تحصیل و و و اینها باعث میشه که زن رو از لحاظ اقتصادی به شدت وابسته بکنه و زن نتونه در حقیقت استقلال اقتصادی داشته باشه. بنابراین در حقیقت این یک نوع اجازه حکم قتل به صراحت به مردان میدن که بتونن در واقع این چنین حقوق زنان رو در حقیقت آشکارا نقض بکنن. در واقع این مسائل هست که زنان رو در ایران دچار چالش جدی کرده و میشه گفت که در حقیقت قوانین جمهوری اسلامی قوانین عدالت جویانه نیستند و به طور آشکار جانبدارانه برای به نفع مردان هستند. در حقیقت این خیلی باعث تأسفه. همینطور نابرابری در ارث هست. این هم در حقیقت همین در ادامه عدم دادن استقلال اقتصادی به زنان هست. در واقع یه خواهر و برادر سهم مساوی از ارث ندارن. این در واقع فلسفهش هم به گذشته برمیگرده. این در واقع کلاه شرعی که آخوندا میذارن، از اونجایی که میگن از قدیم الایام مثلا مردان نانآور خانواده بودن، به همین دلیل این تبعیض رو انجام دادن. مثلا زنان در صورت داشتن فرزند یک هشتم از شوهر خود ارث میبرن و مردان یک چهارم.
در حقیقت اینا قوانین تبعیض‌آمیز هستند که در رابطه با قضا و حقوق جمهوری اسلامی علیه زنان وجود داره. من در حقیقت اینو میگم، ممکنه که یکی بیاد بگه که خیلی خوب این حقوق زنان که شما میگید در دیگر نقاط جهان هم زنان برای حقوقشون میجنگن و هنوز به تمامی حقوقشون دست نیافتن، چرا اینقدر سیاه نمایی میکنید؟ من میگم اونا میگن که زنان ایران هم مانند زنان دیگر جهان باید برای حقوقشون مبارزه کنه. من میگم که درسته زنان در نقاط مختلف جهان به حقوق ایدئال خودشون نرسیدن، اما تفاوت زیادی هست بین استانداردهایی که زنان در جهان اکنون دارن با وضعیت زنان در جمهوری اسلامی در حال حاضر. زنان در ایران برای حقوقی دارن می جنگن که زنان دیگر نقاط جهان دهه های متمادی از آن عبور کردند و جزو حقوق طبیعی و بدیهی زنان به شمار می رن. نظیر همین مقایسه غلط رو متاسفانه ما دیدیم که در رابطه با حقوق کارگران هم میشه. مثلا وقتی در مورد حقوق کارگران ایران ما صحبت میکنیم میگن که خب تمام کارگرای دیگر کشورهای جهان هم دارن برای حقوقشون میجنگن و تمام کارگرای جهان هم استثمار میشن. بله درسته، ولی خب آیا مثلا در فرانسه، در هلند، در آلمان کارگران همون وضعیتی رو الان دارن که کارگر ایرانی داره؟ در واقع کارگر ایرانی امروز برای حق داشتن تشکل کارگریش باید بجنگه و زندان بره و از کار برکنار بشه، برای دستمزد و حقوق عقب موندهش بایستی بجنگه. این تفاوت ها رو متاسفانه بعضیا در نظر نمیگیرن. واقعیت اینه که سوالات و ابهامات بسیاری در حول حقوق زنان وجود داره که بیانگر پت و پهن بودن و دو پهلو بودن قوانین جمهوری اسلامی است درباره حقوق پایه‌ای زنان، که این عدم وضوح و عدم شفافیت بیشک با قصد و غرض بوده و برای انکار اولیه ترین حقوق زنان صورت گرفته. باید بگم که جامعه‌ای که حقوق نیمی از اون رو این چنین به راحتی انکار و زیر پا قرار میده، چنین جامعه‌ای نمیتونه یک جامعه بقادر و طبیعی باشه. بنابراین اولین و اساسی ترین و فوری ترین حتی اقدام اعاده حقوق زنان هست و بدون برداشتن این گام های اساسی و زیربنایی ما نمیتونیم جامعه‌ای بر اساس حقوق برابر داشته باشیم و صحبت از دموکراسی در چنین جامعه‌ای به نظرم شعاری بیش نیست. اینکه ما چی میخوایم، ابتدا لازم میدونم تاکید کنم که حقوق زن و اصل برابری به هیچ وجه در تعارض با حقوق مردان نیست. خیلی ها دوچار این اشتباه میشن که فکر میکنن که اگر ما مثلا در مورد حقوق زنان صحبت میکنیم، در مورد برابری صحبت میکنیم، ما ضدیت داریم با حقوق مردان. چنین چیزی نیست. ما میگیم شرط اصلی تعالی و پیشرفت همین مردان هم در احقاق حقوق زنان هست، در احقاق آرمان برابری هست. تفکری که حقوق زنان رو در تعارض با حقوق خودش میبینه و در حقیقت یه به نوعی مردان رو شریک و همدست در انکار حقوق زنان میکنه. ما خواهان جامعه هستیم که در اون همه اشکال تبعیض، اهم از تبعیض جنسیتی، تبعیض نژادی، قومی، تبعیض زبانی، تسلط زبانی، به رسمیت شناختن هر گونه تفاوت و تبعیض در میان انسانها و یا محرومیت یک انسان از حقوق طبیعیش
و با و یا برخورداری افرادی از حقوق اضافی به دلیل مثلا جنسیتشون، نژادشون، تمایل جنسیشون، نژادشون یا مثلا اعتقاد به دین مشخصی و یا عدم اعتقاد به باور و یا دین مشخص دیگری، همه اینها از مظاهر تبعیض هست و مردوده. ما خواهان اجرا و به رسمیت شناختن تمامی حقوق زنان هستیم. من جمله من تاکید میکنم روی کنوانسیون حقوق سیاسی زنان مصوبه 1953 در سازمان ملل. این کنوانسیون با هدف تنظیم یک تدوین یک استاندارد بین المللی برای حقوق زنان تشکیل شد. این در واقع یک کنوانسیون خیلی مختصریه درباره وضعیت زنان در تاریخ 7 ژوئیه 1954 برای همه کشورهای عضو سازمان ملل که اون زمان شامل 122 کشور بوده به علاوه کشور فلسطین لازم الاجرا شد. این کنوانسیون اعطای حقوق سیاسی به زنان رو تاکید میکنه و خواهان حقوق سیاسی برابر برای زنان هست. در حقیقت اولین معاهده این هست، این کنوانسیون در چارچوب سازمان ملل و اولین کنوانسیونی برای تعیین استانداردهایی که برای عدم تبعیض در حقوق سیاسی برای بین زن و مرد هست. بر اساس عذرخواهی میکنم آقای آل حمودی، اگر اشکال نداشته باشه صحبتتون همینجا باشه که آقای ناصری سوالش رو بفرمایید، شاید در ارتباط با همین موضوع باشه. سوالش رو بفرمایید بعد شما ادامه صحبتتون بفرمایید. آقای ناصری بفرمایید. ممنون آقای شایگان عزیز. خواستم تشکر بکنم از آقای آل حمودی به خاطر اینکه انقدر کامل و جامع دارن توضیح میدن مسائل مشکلاتی که متاسفانه توی کشورمون هست. خب خیلی از این نقضایی که داره اتفاق میفته توی ایران و همه هم در واقع میدونیم، حالا یا باش در ارتباط بودیم خودمون یا مشکل رو داشتیم، بالاخره هممون کم و بیش میدونیم مشکلات رو. ولی الان که آقای حمودی داشتن دونه دونه بهش اشاره میکردن، واقعا من خودم به عنوان یه مرد شرمنده شدم به خاطر این مشکلاتی که در قبال خانوما متاسفانه داره توی کشور اتفاق میفته، اونم به خاطر قوانین واقعا مرد سالارانه که حالا یه مش آدمی که واقعا آدم نمیدونه چی صداشون بکنه، چی در موردشون بگه، دارن قانونگذاری میکنن توی این کشور بدون اینکه اصلا لحاظ بکنن حق و حقوقی که هر خانمی میتونه داشته باشه. من خودم به شخصه به عنوان یک مرد، حالا نظرم اینه به عنوان یک آقا، منی که دارم توی اون کشور دارم زندگی میکنم، درسته قوانین مشکل داره، این اصلا شکی توش نیست، قوانین مشکل داره، ولی من به عنوان یک آقا نیام سوء استفاده بکنم از این قوانینی که توی کشورمون هست. آقای آل حمودی فرمودن یکیش مثلا بحث خروج خانم ها از کشور، یکیش بحث حالا هزانت فرزند، بحث ارث، بحث چه میدونم حق اشتغال و و و خیلی چیزای دیگه. من به عنوان یه مرد نیام سوء استفاده بکنم از این قوانین که بخوام این اجازه رو به خانومم، حالا خواهرم، فرق نمیکنه، مادرم یا هر کسی دیگه، بخوام این حق رو به خودم بدم که این اجازه رو از اونا سلب بکنم یا بخوام سوء استفاده بکنم از قانون توی مشکلاتی که حالا مثلا بین یک زن و شوهر ممکنه به وجود بیاد. بعد اون آقا میاد میبینه که خب حالا قانون به نفع منه، من میتونم با توجه به اینکه حالا فرزندم میتونم به هزانت بگیرم، بیام سوء استفاده بکنم و اون خانومو اذیت بکنم، یا در مورد ارث بیام ارث خواهرمو بخورم یا ارث مادرمو بخورم. خب اینا یه قوانینی که هست که توی کشورمون متاسفانه به خاطر وجود جمهوری اسلامی این ضعفایی که هست، ولی من به عنوان مرد نیام سوء استفاده رو بکنم. حالا خواستم نظر خود آقای آل حمودی در مورد این مسئله بدونم که واقعا ما آقایون چه کار میتونیم بکنیم، چه کاری از دست ما برمیاد، مایی که اصلا قدرت دستمون نیست، ولی به عنوان یک مرد چه کاری میتونیم توی کشور انجام بدیم که حداقل یک ذره از مشکلاتی که متاسفانه با عنوان کشورمون دست به گریبان باش، حداقل یه ذره کم بشه از این مشکلات.
سوالم همین بود فعلا آقای شایگان. مرسی از شما. ممنونم از شما آقای ناصری. آقای آل عمودی اگر اجازه بدید خانم بیرجندی هم سوال داره، ایشون هم بشنویم بعد جواب دوتاشون با هم بدیم. بفرمایید خانم بیرجندی. ممنون آقای شایگان. عرض درود و احترام دارم خدمت همه همکاران عزیز و جناب آقای آل عمودی گرامی. ممنون از صحبت‌های خوبشون. البته من سوال ندارم جناب آل عمودی گرامی، فقط میخواستم یه کوتاه نظرم رو راجع به صحبتهایی که تا این تایم جلسه شد خدمتون عرض کنم. خب با توجه به این که میدونیم که در واقع این انقلابی که صورت گرفته در کشورمون به حال یک میتونیم بگیم یه انقلاب زنانه بود که شروع شد، حالا در ادامه همچنان داره با کل مردم در واقع ادامه پیدا میکنه. خب ولی از اولیه بخوایم در واقع در نظر بگیریم انقلاب زنانه بود، اما من میخوام اینو بگم در واقع به همه شما دوستان عزیز که الان 2 ماه گذشته از این مسئله و معترضین ما همچنان تو خیابونا هستن و دارن اعتراض میکنن، اما این سوال باید ازشون بپرسین، تک تک این آقایونی که الان هستن و دارن اعتراض میکنن آیا از خودشون شروع کردن تک به تک تمام اون حقوقی که از طرف اون مرد برای زنش توی جمهوری اسلامی ضایع شده و پایمال شده، آیا اون مرد الان تمام کرده اون قضیه رو یا خیر فقط الان دارن شعار میدن؟ حتی تمام این حق و حقوقی که با اجازه مرد هست الان مردهای ایران ما میتونستن تو این مدت و یا از همین الان هم میتونن برن اون حقوق زنشون رو بهشون برگردونن. حالا بقیه مسائل رو میذاریم کنار، ما فقط داریم راجع به اون حق و حقوق زن که در ازدواج در واقع پیش میاد و راجع بهش صحبت میکنم. و یه مورد دیگه که آقای عبدالحمید مولوی که الان صداشون بلنده و به عدالت دارن اعتراض میکنن، آیا همچنان دارن اجازه میدن که زنهاشون هم در زاهدان و سیستان و بلوچستان بیرون بیان از سو پسوهایی که قایم کردن، یا که نه میان شعار میدن و دنبال عدالت هستن اما همچنان زنها رو در اون در واقع حس خودشون در واقع نگه داشتم. مرسی، متشکرم که این تایم رو به من دادی. مایکازا. ممنون از شما خانم بیژندی، بسیار نکته های خوبی رو اشاره کردین. یک نکته، من اگر آقای آل عمود اجازه بدم منم یک نظرم بگم. در ابتدای صحبتاتون شما از مذهب و سنت توامان گفتین که بلایی بود که به سر خانوم ها یا اصلا کلن به سر جامعه ما آمد. حالا نیمی از جامعه ما زنان تشکیل میدن که متاسفانه این ظلم ها براشون میره. خب ما در آینده سیاسی ایران بعد از جمهوری اسلامی قطعا یک نظام سیاسی فاقد مذهب، یعنی نظام سیاسی مذهبی نخواهیم داشت، در واقع اینطوری بگم سکولار خواهد بود به احتمال خیلی زیاد. خب پس بنابراین قوانینی وضع خواهد شد که این بحث مذهب رو، یعنی بحث محدودیت های مذهبی رو کنار خواهد زد، اما بحث سنت رو نمیشه با قانون حلش کرد. بحث سنت بحثی است که باید فرهنگ سازی بشه. همین موضوعی که شما فرمودیم کودک همسری، این یک موضوعی که حالا درستی شاید بتونن قوانینی بذارن، اما واقعا در فرض کنید در یک جایی مثل اشایر اصلا به قوانین اهمیتی نمیدن، اونا کار خودشون رو میکنن، به صورت سنتی عمل خواهند کرد. یا موارد دیگه هم هستی که در صورت سنت هم خیلی مهمه. راجع به این موضوع هم خواسته اگه ممکنه یک توضیح بفرمایید. ممنونم. من میتونم صحبت کنم؟ صدام میاد؟ آقای آل عمودی بفرمایید. بله بفهم. من متشکرم آقای ناصری عزیز، درود بر شما، انسان بزرگواری هستید واقعا. من میخوام بگم که ببینید دوستان، خانم بیرجندی عزیز، سپاس از نکات بسیار درستی که اشاره کردید.
و شما جناب شایگان، در واقع شما کار من رو سر کردیم. بسیاری از مطالب رو که واقعا مطالب مهمی هستن، چون وقتی بحث زن میشه باور کنید من همیشه دوچار چالش زمان هستم. انبوهی ظلم و نابرابری و بیعدالتی در مورد زن هست و وقت اجازه نمیده. واقعا کاش ما سمینارهای چند روزه داشتیم که بشه این قضایا رو شکافت باز کرد. ولی الان اگر بخوام به همین نکاتی که شما بزرگواران اشاره کردید من اشاره کنم، آقای ناصری گفتن ما مردا باید چیکار بکنیم. به نوعی خانم بیژندی به یک جنبه بسیار مهمی اشاره کردن که انقلاب کنونی یه انقلاب زنانه است. این یک واقعیته. من میخوام به شما بگم دوستان، ما در یه جامعه هستیم که هم درگیر سنت هست، هم درگیر یک نظام ارتجاع مذهبی با قوانین ضد زن. همیشه یه ضرب المثلی هست. این ضرب المثل ریشه عربی داره ولی در فارسی هم هست. میگه عربیش اینه که ان الشعوب علی دین ملوک، منظور اینه که به فارسیش میگه مردم به آیین حاکمانشان میروند. این ارتجاع مذهبی طی 43 سال هم از رادیو تلویزیون استفاده کرد، هم از اینترنت استفاده کرد، هم از نماز جمعه استفاده کرده، هم از بودجه مملکت رو صرف تبلیغات ارتجاعی و بنیادگرایی کرده و به تبلیغات ضد زن. ما بایستی چیکار بکنیم؟ ببینید، همینطوری که گفتید خانم بیرجندی اشاره کردن در مورد عبدالحمید مولوی، آیا اجازه میده که زنان هم در زاهدان بر مبنای همین انقلابی که موتور و محرکش زنان هستند، آیا اجازه میده در زاهدان، در سیستان، بلوچستان زنان هم بیان خیابون اعتراض بکنن به این رژیم؟ ببینید راه این اصلا انقلاب عبور و گذر کردن از هر آنچه که نام مذهب داره در دخالتش در زندگی ما و در سرنوشت ماست. فرقی نمی کنه. آقای عبدالحمید هم ایشون نگاه مذهبی دارن، البته نگاهشون شاید متفاوت باشه با جمهوری اسلامی. ما نمی خواهیم، حداقل چیزی که من از این حرکت جمعی که در اکنون در کشور ما در جریانه اینطور میفهمم که مردم و جوانان قیام قصد ندارن یک دیکتاتوری رو با یک دیکتاتوری دیگه، یک دیکتاتوری مذهبی رو با یک دیکتاتوری مذهبی دیگر مثلا جابجا بکنن. ما خواهان حقوق برابر همه آحاد مردممون هستیم. ببینید، این که شما به درستی سوالی رو مطرح کردین، گفتین خب ما میتونیم قوانین رو فردا مثلا این رژیم سرنگون میشه قوانین مدنی رو ما جاری میکنیم بر مبنای ارزش‌های جهان شمول، حقوق بشر و حقوق شهروندی و برابری کامل زن و مرد، درسته، ولی ما با سنت چی کار کنیم؟ ببینید، این در واقع میخوام بگم جناب ناصری، خانم بیرجندی، کاوه قبل از همه، آقای شایگان، این مسئولیت بر دوش من و شما و ما و همه ما هست که جامعه رو ببریم. ببینید، یه جامعه داریم به دلیل 43 سال حاکمیت ارتجاعی
دو پایه است مرجعیتش، یکی مرجعیت مذهبیه، یکی مرجعیت سنتیه. ما بایستی از این جا، از این دو تا پایه ببریم به سمت مرجعیت خردگرا، مرجعیت در واقع حقوق شهروندی، ارزش‌های جهان شمول. این در واقع قابل اجراست. ما مثلا بایستی منادی حقوق جهان شمول باشیم. اینها در واقع حقوقی هستند که اولا بشریت براش جنگیده، خون داده، بها داده تا به دست آورده. بنابراین اینا دستاوردهای همه بشریت هست و ما هم به عنوان بخشی از این بشریت حق داریم از مزایای و دستاوردهای بشریت برای یک جامعه به قاعده، یک جامعه رو به جلو استفاده کنیم و برخوردار باشیم. دوستان، من معتقدم که در فردای سرنگونی، در بنانهادن شالوده نظام جدید، من معتقدم باید به زنان، برای زنان تبعیض مثبت قائل شد. اگر ما قبول داریم که زنان به دلیل همین قوانین ارتجاعی، به دلیل همین سنت عقب مونده بسیار عقب نگاه داشته شدن و حقوقشون ضایع شده، برای جبران این عقب موندگی ما باید تبعیض مثبت برای زنانمون قائل بشیم که بتونن جهش بکنن، اون عقب موندگی سالیان رو جبران بکنن. مثلا من پیشنهادم اینه که برای زنان در اشتغال باید تبعیض مثبت قائل شد، برای زنان در مسائل اقتصادی، در وام مسکن، وام تشکیل زندگی که از سوی بانک های کشور هست، باید برای زنان تبعیض مثبت قائل شد. برای تحصیل در مدارج عالیه باید برای زنان، برای سهمیه زنان تبعیض مثبت قائل شد. و حتی در زمینه سیاسی، داشتم در مورد کنوانسیون برابری حقوق سیاسی زنان و مردان صحبت میکردم. خیلی ضروریه ما بایستی مجلسی داشته باشیم. مگه جامعه ما واقعی است که ما میخوایم دنبال برابری باشیم؟ 50% جامعه نمیتونه 2% مثلا نمایندگی داشته باشه در مجلس ما، نمیتونه. باید مجلس ما بره به سمت این که 50% زنان باشن، 50% مردان باشن. اینطوریه که برابری محقق میشه. ما نمیتونیم بگیم که به اصطلاح کشوری هستیم که خواهان برابری هستیم، بعد مثلا در کابینه دولت ما یک دونه زن نیست، یه وزیر زن نداریم. ما نمیتونیم در گزینش سمت‌های سیاسی زنان رو حذف کنیم و مدعی باشیم که ما داریم حقوق زنان رو رعایت میکنیم. اینها یک اصولی هستن. حتی من فقط برای زنان نمیگم، در ایران فردا باید برای بلوچستان تبعیض مثبت قائل شد. از نظر تعیین بودجه باید عقب موندگی بلوچستان رو که آب خوردن ندارن، که مدرسه ندارن، توی کپر دارن درس میخونن، خیلی ها اصلا شناسنامه ندارن، خیلی ها اصلا از تحصیل محرومن، باید ما تبعیض مثبت قائل بشیم برای بلوچستان. اگه نمیخواییم بلوچستان عقب بمونه، اگر میخواییم جامعه برابر داشته باشیم، میخواییم که باید اولین گام برابری رفع عقب موندگی باشه. برای همین من پیشنهاد میدم که تبعیض مثبت برای زنان قائل بشیم، تبعیض مثبت برای
بلوچستان قائل بشیم، برای اهواز قائل بشیم که اصلا الان رودخونه کارون و کرخه و حورالعظیم ها تمام خشک کردن، اصلا مردم در نون شبشون موندن. بنابراین اینها یه اصولیه. اجازه میخوام اگر وقت اجازه بده و مدیران محترم اجازه بدن، من این سه تا در حقیقت ماده هست در رابطه با این کنوانسیون در واقع برابری حقوق سیاسی زنان و مردان هست که من اجازه بکنم اگه وقت اجازه میده. وقت اجازه میده. فقط آقای آلام دوستان مدت هاست دست بلند کردن برای نظر یا سوال. بله بوشتم. بله. ضمن اینکه خدمت آقای شفایی هم درود و عرض سلام دارم، خوش آمدید. آقای امیر دست بلند کردیم، بفرمایید لطفا. بله، با سلام و درود به تمام برادران و خواهران حاضر در این جلسه. من فقط میخواستم از آقای آلحمود بپرسم که آیا موضوعی که مطرح کرده رو خوب درک کردم یا نه. فقط میخواستم ازش بپرسم اینه که آیا منظورت اینه که در فردای پیروزی بعد از سرنگونی رژیم ارتجاعی، یعنی ما بایستی در همه زمینه ها و به خصوص در رابطه با زنان در دو پهنه موازی هم حرکت کنیم، هم از یک طرف یک قانون مترقی یا مترقی باید تدوین بکنیم یا تصویب بکنیم که همونطوری که گفتی مثلا چیز مثبت، تبعیض مثبت برای زنان قائل بشه، و از همزمان با اون یک کار فرهنگی که همون در واقع مبارزه با سنت های عقب افتاده یا در واقع جا افتاده ای که حالا توی جامعه وجود داره را باید انجام بدیم. منظورت اینه که، چون من از این حرفات این گرفتم، آیا من درست برداشت کردم از صحبت های شما یا نه؟ ممنون از شما آقای امیر. آقای مهران انصاری نژاد هم بشنویم. آقای انصاری نژاد بفرمایید. سلام عرض ادب و احترام خدمت دوستان عزیز و ارجمند و جناب آقای آلحمودی که بسیار استفاده کردیم از دانش ایشون. من هم سوال دارم و هم یک نظر دارم، و اون این هست که آقای آلحمود به درستی اشاره کردن که یکی از مشکلات عدیده سرکوب شدن و از بین رفتن حقوق زنان در کشور ما دین و سنت علیه زنان بوده. بسیار بسیار نکته خوب و حائز اهمیتی هست. یه مقدار اینجا خلط مبحث شد به نظر من، و اینکه در ادامه هم آقای شایگان پرسیدن که شاید ما بتونیم دین رو منفک کنیم ولی سنت رو نمیتوانیم، و همچنین دوستان گرامی دیگری مثل سرکار خانم بیرجندی و جناب آقای ناصری عزیز که فرمودن مردم، مردها هم باید خودشون رو این فرهنگ رو داشته باشن که سوای این قضايا خودشون هم به تساوی برابر حقوق زن و مرد اعتقاد داشته باشن. خب ببینید، این یک سلسله مراتبی داره به عقیده من، به نظر من البته، حال صحبت نهایی رو دوستان جمع‌بندی کنن، که ما فرق بین سنت و فرق بین دین و فرق بین فرهنگ رو بدونیم. ببینید، ما باید فرهنگمون رو جوری تنظیم کنیم که توش تساوی حقوق زن و مرد باشه در آینده سیاسی و اجتماعی ایران. اینو همه بهش متفق القول هستیم و مبحث جلسه هم همین هست که زیر ساختای حقوق زنان در انقلاب نوین. یعنی وقتی این فرهنگ درست بشه که تساوی حقوق زن و مرد وجود داشته باشه، مردها هم خودشون این رو رعایت میکنن. اما ببینید، فرهنگ یه مفهوم گسترده هست. مجموعه دانش‌ها، باورها و در حقیقت قوانین رو بهش میگن فرهنگ. اما سنت یه باور یا یک رفتار بعضن غلط هست که در یک گروه از یک دودمان به یک دودمان یا از یک قوم به قوم دیگر منتقل می شود. ببینید، به نظر من تمام اینها برمیگردد به دین. وقتی که ما از شریعت بخوام پیروی کنیم، میگویند دین میگوید، کتاب میگوید. وقتی میگویند میگوید، دیگه سردمداران نمیان این رو توجیه بکنن که آقا اینی که شما میگویید دین میگوید اشتباه است، غلط است، درست نیست. ولی اونها توجیهشون اینه که چون دین این رو میگه، ما دیگه حتما باید این رو اجرا کنیم. خب
توی دین و شریعت اسلام میگه مرد زن نصف زن مرد هست توی بسیاری از موارد، حالا تو جزئیاتش، توی ارث، توی قانون دیه یا توی هر چیز دیگه که ما بخوام اسمش رو بیاریم. بنابراین من به نظر خودم اینه که برگردیم به همون شعر مولوی که نه مسلمانم نه ترسان نه جهود، سر به حکم عقل میارم فرود، دیگر اندیشان هم آخر آدمند، این چرا گوید که محدور و دمند. اینجا به خوبی اشاره میکنه که ما اگر به عقلمون رجوع کنیم، عقلی که میپذیره حقوق جهان شمول انسانها برابر هست، مرد و زن ندارد، و اگر این دانش رو ما بتونیم گسترش بدیم توی مملکتمون که اول بیایم کل قضیه رو در نظر بگیریم نه جزئیات، که یک زن نصف یک مرد نیست، وقتی که این رو تبدیل به یک باور کنیم اون سنت رو از بین بردیم، و وقتی ما اون سنت رو از بین میبریم چه اتفاقی میفتد؟ این اتفاق میفتد که دیگر فرهنگ زن نصف مرد بودن از بین میرود. خیلی ممنونم که وقت رو در اختیار من قرار داد. ممنون از شما آقای انصاری نژاد عزیز. درست میفهمید آقای عالمون، شما را میشنویم، بفهمید لطفا. ابتدا تشکر میکنم، ابتدا میپردازم به فرمایش آقای امیر. گفتن که موضوعی که ترک کردید در فردای پیروزی علیه رژیم ارتجایی، در دو پهنه موازی ما حرکت میکنیم، یکی وضع قوانین مترقی مبتنی بر برابری حقوق زن و مرد و آحاد مردم ایران، یکی هم تبعیض مثبت. بله کاملا درسته. من میگم که علاوه بر این ما باید کار فرهنگی سترگی بکنیم برای انتقال از مرجعیت سنت به مرجعیت خردگرا. ببینید من فکر میکنم که آقای دوست عزیز ما آقای ناصری به نکته خوبی اشاره کردن، گفتن که من نباید سوء استفاده کنم، درست قوانین جمهوری اسلامی اینه، من نباید سوء استفاده کنم، من نباید این. ببینید من میگم این ترجمه صحبت بسیار انسانی و بزرگوارانه آقای ناصری رو من میخوام اینطوری بکنم. ببینید مردان بایستی به جنبش برابری بپیوندند. این جنبش برابری اصلا خاص زنان نیست، نیاز جامعه است. این برای تعالی جامعه نیاز ماست، برای حرکت بر جلو. ما نمیتونیم، ببینید ما در خانواده هستیم، در کنار ما خواهران، مادرمون، همسرمون، همه هستن، در محیط کار کنار زنان هستیم، ما در محیط تحصیل هستیم. ما نمیتونیم، ببینید من فکر میکنم اینکه جنبش تلقی که جنبش زنان بایستی زنان توش فعال باشن، من همچی چیزی رو قبول ندارم. من میگم که جنبش برابری خواهی شامل زنان و مردان پیشتاز جامعه است. این چنین ما میتونیم همون یخها رو آب کنیم، اون سنتی که در مقابل هر تغییری از خودش واکنش نشون میده، اینطوری میشه جامعه رو تغییر داد، اینطوری میشه جامعه رو به سمت جلو حرکت داد، اینطوری میشه که این قوانین مدنی برابری خواهانه حقوق آحاد ملت ایران رو اگر پشتوانه فرهنگی نداشته باشه، ببخشید من میگم یه پاش میلنگه. بنابراین کار فرهنگی یک اصله برای ما، به خصوص اون دسته از مردانی که به حقوق برابری ایمان دارن. بیاییم این رو گسترش بدیم، این جنبش برابری رو بیاییم ما گسترش بدیم و به پیش ببریم، زیرا نیاز تحول جامعه ماست.
من فکر میکنم که این سنت وقتی که دین قوانین زن ستیزانه ناشی از حکومت مذهبی بره کنار، راه برای تغییر سنت هم باز میشه. البته زمان میخواد، درسته، ولی به نظر من بسیاری از موانع با سرنگونی این رژیم از بین خواهد رفت. این توضیحات من بود در رابطه با سوالها. آیا فرصتی هست من بتونم این در واقع مواد مال کنوانسیون رو بگم؟ چون توش خیلی از نکات هست که به نظر من خیلی گویا میکنه. من از شما عذرخواهی میکنم، من یک آقای شفایی هم سوالشون رو بفرمان، بعد شما قطعا بخونین ما استفاده. آقای شفایی بفرمان. سلام میکنم خدمتتون، خدمت جناب حمیدی و همه دوستان. من یه جمله شما گفتید که حقوق زنان با یک تبعیضاتی، من اونو خوب نگرفتم، چون وقتی یک جایی رو به یک جمعی یه تبعیضی برای یه قشری بدن، دوباره باز اون فعل انفعال برابری از بین میره. اگه میشه توضیح بیشتری بدید، من متوجه خوب نشدم، شاید من جوری دیگه برداشت کردم. ببینید منظور من، ممنون از شما ایشون، بفهمید منظور من. ببینید در واقع این اشاره من به این در واقع نوعی دجالیت رژیم حاکم هست. مثلا اومده این رژیم پایی ترین حقوق زنان رو نقض کرده در زمینه حق اشتغال، در زمینه حق سفر به خارج، در زمینه حق ادامه تحصیل و خیلی زمینه‌های دیگه نقض کرده، ولی آمده یک تبصره‌هایی رو گذاشته در حقیقت مشروط کرده، برای اینکه یه خورده زخم بودن و در حقیقت دوز ارتجاعش رو بخواد تعدیل بکنه، اومده گفته که مگر اینکه زن در ازدواجش، در عقدنامه‌اش، در قرارداد ازدواجش بخواد چنین حقوقی رو. این من فکر میکنم یک مغلطه است، یک در واقع یه اجحافیه هست، چون که ما میدونیم اینجاست که نقش سنت، در واقع رژیم آمده روی بیسیک سنت که ما میدونیم در بسیاری موارد، اکثر موارد این خانواده هستند که برای دختر تعیین میکنن، اصلا همسر تعیین میکنن، شرایط رو مذاکره بین دختر و همسر که نیست، که به اصطلاح مذاکره بین دوتا خانواده است و معمولا دختر هیچ نقشی در و هیچ اراده‌ای در این قرارداد ازدواج نداره. به همین دلیل که این چنین برپا اینجا سنت میاد به کمک مذهب و این حقوق زنان رو نقض میکنه. منظور من اینه، اجحافی که میشه در واقع در بعد همکاری سنت و مذهب در نقض حقوق زنان هست. امیدوارم توضیحاتم کافی باشه. البته آقای آرامتن برم، آقای شفایی منظورشون بله خودشون الان میگن، بفهم. شما عنوان کردید، من البته این مطالب فهمید تایید میکنم، غیر از این نیست، جمهوری اسلامی غیر از این کاری نکرده، ولی قراره در آینده رو صحبت بکنیم. در آینده اگر قرار قواعد و قوانینی گذاشته بشه یا مواردی ایجاد بشه، بایستی برابری به نظر من مطلق باشه. یعنی اگر بیایم یه گونه رو تبعیض براش قائل شیم، بگیم خب اینا چون این گونه قبلا آسیب دیده، حالا دو تا امتیاز بیشتر بهشون بدم،
به نظر من درست نیست. یا اینکه مثلا نمونه عنوان کردید که مجلس باید 50% زن 50% باید مرد باشه، این برمیگرده بر اساس اون تجربیات، ولی وقتی قوانین برابر باشه، حالا اگر یه جا اون 50 بشه 60 هیچ ایرادی نداره، یا اگر بشه 30-70 برعکس عیبی نداره، این اشکال نیست. قوانین باید برابر و واقعا رعایت حقوق شهروندی باشه. یعنی این به عنوان یک موضوع به نظر من برای دوره آینده است. و اینکه ما یک تبعیضی قائل بشیم، همین اتفاقایی که الان افتاده، الان تو خود مردای ایران هم که حالا فرض کن میگن مرد سالاره، باز میبینید گونه های دیگه ای داره. خود رهبر میاد میگه جامعه ما دو بخش خودی و غیر خودیه. یا مثلا فرض کنیم میگن که اونایی که شهید شده به خانواده شهیدن یه امتیاز دارن، اونایی که خانواده جانبازن یه امتیاز دیگه ای دارن، اونایی که ملا هستن یه امتیاز. یعنی این امتیازات باعث همین اتفاقایی که الان داریم میبینیم، همین سوء استفاده ها، همین درگیری ها. به نظر من باید قوانین جوری نوشته بشه که هیچ گونه تبعیض برای هیچ گونه انسانی نباید بوده باشه. اصلا بحث به این سر، این نظر منه. ممنونم از راهنماییتون. حالا اگر دوست داشتید پاسخی بدید ممنونم، اگر نه که به حال حرفامون رو زدید. ممنون از شما آقای شفایی. آقای آدمو بفهمید. سپاسگزارم. آقای شفایی من تشکر میکنم، ممنونم از توضیحاتتون، متوجه هستم. ببینید من در حقیقت ایدئال ها رو گفتم، براتون یه نمونه میارم. توی همین عراق آمریکایی‌ها اومدن، ببینید جامعه عراق یک جامعه سنتی است، اومدن چیکار کردن؟ گفتن که البته من همه کارهای آمریکا رو توی عراق تایید نمی‌کنم، فقط به عنوان یک نمونه میخوام بگم که این نمونه نقشش رو الان در جامعه عراق میشه دید. اومدن گفتن که احزاب سیاسی برای انتخاباتشون بیان اینطوری بکنن 30% زنان رو وارد کنن توی لیستای کاندیداهاشون. به این صورت در واقع جامعه‌ای که زنان هیچ نقشی در اون نداشتن، به صورت اتوماتیک احزابی که میخواستن بیان لیست کاندیداتوری برای انتخابات مجلس پارلمان ارائه بدن، باید مثلا نفر شماره 1 آقا باشه، شماره 2 آقا باشه، شماره 3 زن باشه. همینطور 2-1 زن میشه، 2-1 در قبال دو تا مرد یه زن. و تونستن در واقع اینطوری اون یخ رو بشکنن. من بحث من این نیست که این تبعیض الی غیر نهایه باشه، این تبعیض مثبت برای جبران عقب موندگی هاست. اگر واقعی باشه، ما اگر این رو قبول داشته باشیم که این رژیم بالاخره 43 سال با قوانین ضد زن، قوانینی که هدفشون روندن زن به سمت کنج خانه و در آشپزخانه باشه، و اون رو از تمام فعالیت‌های سیاسی و اجتماعی به کنج خانه رونده، ما باید بتونیم برای این تبعیض یک دورانی در واقع این تبعیض مثبت رو قائل بشیم برای رفع عقب موندگی‌ها، برای اینکه بتونن اینها جایگاه برابر خودشون رو. وگرنه شما الان یک جامعه‌ای که سنت هنوز روش نمرده، سنت داره عمل میکنه، درست رژیم جمهوری اسلامی میره، قوانین مدنی میاد جاش، ولی هنوز سنت عمل میکنه. خب این کدوم برابری میشه؟ این اصلا برابری نیست، نه در جایگاه، نه در موقعیت اجتماعی، نه در تفکر جامعه است.
من فکر میکنم که فرق هست بین ایدئال هایی که ما به عنوان الیت یه جامعه، به عنوان افرادی هستیم که فعال هستیم، یا مثلا شما بالاخره به عنوان یه سازمان حقوق بشری دنبال میکنید، خب تفکرتون با جامعه باید فرق بکنه، یه مقدار شما پیشرو هستید. ما باید برای جامعهمون یه همچه راه حلایی داشته باشیم، وگرنه این که بیاییم بگیم هرچی بوده گذشته از الان یه به یه برابر، این برابری نیست به نظر من. حالا با احترام به نظر شما، این کلمه تبعیض من میفهمم یه واکنش های همیشه به همراه داره، ولی خب این در واقع برای رفع نابرابری هاست، برای رسوندن به یه نقطه قابل قبول که بشه در حقیقت این دوتا پا به پای هم به سمت هدف منظور که همون تعالی جامعه است پیش بره. امیدوارم توضیحاتم کافی باشه. به هر حال برای هر خیلی ممنون تعالی... نه شما لطفاً اون کنوانسیونی که می‌فرمودید اون رو بخونید ممنون میشم. این در واقع مواد کنوانسیون این هست، میگه به رسمیت شناختن حق زنان برای شرکت و دادن رأی در تمامی انتخابات در شرایطی برابر با مردان بدون هر گونه تبعیض. ماده دو میگه زنان صلاحیت انتخاب شدن برای تمامی هیئت‌های منتخب عمومی که توسط قوانین کشوری ایجاد شده در شرایطی برابر با مردان بدون هیچ گونه تبعیضی رو دارن. یعنی در حقیقت میخواد بگه که هیچ منصب و هیچ جایگاهی نیست که بگیم که زن صلاحیت نداره. ماده آخرش هم میگه زنان دارای صلاحیت تصدی سمت‌های عمومی و ایفای تمام وظایف عمومی که توسط قوانین کشوری ایجاد شده باشد را در شرایط برابر با مردان بدون هیچ گونه تبعیضی را دارند. من میگم که از اونجایی که برابری در حقوق سیاسی به عنوان یک چیز مبنایی هست و راه به برابری در زمینه‌های محتوایی دیگر رو هم داره، از این نظر این کنوانسیون دارای اهمیت ویژه است و ما در ایران فردا هیچ پهنه ای رو برای زنان که غیر قابل دسترسی باشه رو به رسمیت نمیشناسیم. ممنونم که به من فرصت دادین. میبخشید اگر طولانی صحبت کردم. نظرات دوستان رو میشنوم. من خیلی ممنون از شما آقای آل عمودی. آقای ناصری صحبتی دارن. آقای ناصری شما رو میشنوید، بفرمایید. ممنونم آقای شایگان، دوباره سلام مجدد. بحث در مورد سنت بود، هم آقای آل عمود هم شما فرمودین به مسئله سنت. خب متاسفانه خیلی از مشکلاتی که الان توی کشورمون داریم به خاطر اون سنت عقب مونده ای بود که حالا بعد از اون انقلاب باعث شد که انقلاب 55 بعد از اون باعث شد که اون قوانین ضد زن متاسفانه توی ایران اجرایی بشه و یکیش بحث اون حجاب بود. حالا به خاطر اون تفکر مردمی که حالا توی اون زمان بودن، به خاطر اون سنتی که وجود داشت توی کشورمون، خب خیلی از خانم‌ها رو دیدیم که سال 57 به نشانه اعتراض در برابر حجاب اجباری بیرون اومدن، سال 58 بیرون اومدن، ولی خب سرکوب شدن به شدت، به شکل خیلی فجیع هم سرکوب شدن که بیشترش هم توسط خود مردم بود. یعنی بحث حکومت اصلا جدا، اونا کار خودشونو کردن، ولی به خاطر اون سنت عقب مونده یک سری از مردم هم پشت همین حکومت بودن، برای که میخواستن، برای که میخواستن که این قوانین ضد زن در واقع وجود داشته باشه توی کشور. الان خب متفاوته، الان مردم خیلی خب آگاه شدن، سطح فرهنگ اصلا کلا متفاوت شده نسبت به قبل،
یکی از دلایلی که الان واقعا این انقلاب فرق میکنه با بقیه حالا اعتراضایی که قبلا ما شاهدش بودیم، نسل جدیده، دهه 70 دهه 80 که الان توی خیابونا هستن، واقعا اصلا اون سنتی که ما حداقل قدیمی‌ها بهش باور داشتن اصلا قبول نمی‌کنن. اصلا در مورد اون سنت باشون صحبت می‌کنی اصلا یه چیز خنده‌داره اصلا براشون. حالا میتونیم یکی یه موردم بهش اشاره کنیم، بحث ازدواج سفید بود فکر میکنم چند سال پیش، خیلی بور شد، یعنی باب شد توی جامعهمون، خیلی میشنیدیم بحث ازدواج سفید رو. شاید اگه این مسئله رو 15 سال پیش، 20 سال پیش یا 30 سال پیش مطرح میکردی، جامعه خیلی بد برخورد میکرد با این مسئله، ولی 5-6 سال پیش دیدیم که عده خیلی زیادی اومدن اینو علنا اعلام کردن که ما ازدواج سفید داشتیم دیگه، اون بحث سنت رو گذاشتن کنار، هر کسی با هر کسی که دوست داشت میرفت زیر یه سقف زندگی میکرد. جوانایی که الان هستن توی خیابون، جوانای دهه 70 و دهه 80، اینو بهش باور دارن، بهش باور دارن که دیگه ما خودمون باید بسازیم کشورمون، سنتی که گذشته بوده کنار، اصلا ما قبولش نداریم و الان اون چیزی که ما به اعتقاد داریم و باور داریم باید اجرایی بشه و همین باعث میشه که این حکومت حداقل این جمهوری اسلامی از همین جوونا بترسه، همین جوونایی که حالا فکر میکرد آقای خامنه ای اینا میان سلام فرمانده براش اجرا میکنن و میان پشتش میشن، همه الان میبینیم مقابل حکومتی استادن و همه توی خیابونا، با اینکه این هم کشته دادیم ولی همه توی خیابونا هستن و خیابونا رو ترک نمیکنن. به نظر من باید این فرهنگ سازی در رابطه با اینکه سنت بذاریم کنار بیشتر بهش بپردازیم، چون خیلی مهمه. اگر که اون سنت گذشته با اون همینجور ادامه داد یا جلو، فردای آزادی هم دوباره هم مشکلات گذشته رو خواهیم داشت. حالا سوالم در واقع اینه، اگر که آقای آل حمودی یا بقیه دوستان فرق نمی کنه بتونن جواب بدن، که چی کار میتونیم بکنیم که این سنت کلن فراموش بشه، اون اعتقادات ارتجاعی که حالا توی گذشته بشه کلن فراموش بشه و هممون یه جورایی خودمون رو آپدیت بکنیم با مسائل روز دنیا. واقعا چی کار میتونیم؟ مرسی از شما آقای شایگان که وقت در اختیار قرار دادید. ممنون آقای ناصری. البته من فکر میکنم که همه سنت ها بد نیستن، یک سری سنت های ناجور داریم که اونا فکر میکنم باید حذف بشن یا اصلاح بشن. آقای انصاری نژاد رو هم بشنویم. آقای انصاری نژاد بفرمایید لطفا. سلام عرض ادب مجدد خدمت دوستان عزیز. بله، صحبت من هم صحبت جناب آقای رضایی عزیز بود. به هر حال این سنت های غلط، من صحبت قبلی هم عرض کردم سنت هایی که بعضی اوقات بعضا غلط هستن، بله سنت های خوب هم ما داریم. سنت ها و باورهای غلط در این 43 سال فقط بهش دامن زده نشده. خب ما داشتیم فراموش میکردیم که متاسفانه باز به اون زمان برگشتیم. بحث حالا 1400 سال هست این سنت ها وجود داره. به نظر من اون راههایی رو که آقای ناصری فرمودن، که حالا قبل از اینم که سوالشون رو مطرح بفرمون تو ذهن من بود بگم که همه هم خودشون استهزار دارن، حالا حداقل اگر چند نفر هم ما رو بشنون، این هست که متاسفانه ما حدود 40% از جمعیتمون، جمعیت کشور ما، جمعیت کم برخوردار هست. کم برخوردار یعنی چی؟ یعنی اینا از امکانات، از قبیل امکانات آموزشی که خیلی مهم هست محروم هستن. وقتی که اینها از امکانات آموزشی محروم هستن و وقتی محتوای دروس ما، کتابهای درسی ما، محتوایی که به یک زن در جامعه یاد نمیده که حقوقش رو باید بگیره و چجوری بگیره و به یک مرد هم القا میکنه که از زن بالاتره و حق بیشتری داره، این در وجود اینها توی مناطق کم برخوردار متاسفانه نهادینه میشه و باعث میشه که این سنت ها کماکان ادامه داشته باشه. خب حالا راه چی هست؟ تنها راه این هست که ما اون المان هایی رو که باعث میشه از لایه های بالای جامعه به لایه های پایین جامعه اطلاع رسانی کنیم فعال کنیم. من بعد از حالا گذار این حکومت به یک حکومت دموکراتیک، اولینش رو اصلاح متون کتاب‌های درسی بالاخص دانش اجتماعی میدونم که حتما باید به دونه دونه افراد ما، حتی دختران ما در روستاها
اطلاع رسانی کنن که شما پدرت نمیتونه هر چیزی رو به شما القا بکنه. شما حق داری، حقوق داری، هم به عنوان کسی که به دنیا اومدی، هم به عنوان یک زن، به عنوان یک انسان، نه به عنوان یک زن. و خود زنها، خود جماعت بانوان عزیز ما میتونن از طریق همایش ها، از طریق مقاله ها، هر چیزی که فکرشون میکنن که میتونن این دانش رو انتقال بده، تمام توانشون رو به هر حال به کار بگیرن که به اون دختر بچه هایی که از بچگی توی مناطق جنوب شهر کم برخوردار، توی روستا که عرض میکنم به دلیلی که امکانات آموزشی ندارن، نه که از فرهنگ پایین تری برخوردار هستن، امکانات آموزشی ندارن، یاد دادن بهشون که شما باید هر سنتی رو که از نیاکانت به ارث بردی عمل بکنی. من فکر میکنم تغییر محتوای آموزشی دروسمون در آموزش و پرورش و همچنین المان‌های انتقال علم از لایه‌های بالا به لایه‌های پایین، حالا نمایشگاه، همایش، بروشور، مقاله، روزنامه، مجلات، به ویژه به جماعت زنان ما که توی این مدت محروم بودن، میتونه در گذر از این سنت‌های غلط به ما کمک کنه. خیلی ممنونم که وقت رو در اختیار من دارم. ممنون از شما آقای انصاری نژاد. آقای شفایی رو هم بشنویم و منم بعدش یه نکته کوتاه هم میخوام بگم. بفرمایید آقای شفایی. من در رابطه با این قضیه که بیاین بگیم این سنت خوبه این سنت بده زیاد اصلا صحبتی ندارم، چون سنت کار خودشو میکنه، مثلا اون ضرب المثل های ماست یا نگاهی که از نظر فرهنگ داریم. ولی کاری که باید اتفاق بیفته آشنا کردن مردم و آگاه کردن مردم از حقوق ذاتی و حقوق شهروندی شونه. وقتی مردم آگاه شدن حقوق ذاتیشون چیست و حقوق و خواهان حقوق شهروندیشون شدن، ناخودآگاه اون فرهنگ تغییر خواهد کرد و دیگه اون فرهنگی خواهد شد که با به صورت آگاهی داره اجرا میکنه و این آگاهی باعث میشه قوانینی نوشته بشه یا قوانینی اجرایی بشه که منافع شهروندی تماما رعایت بشه. حالا اینجا شما بیاید جدا کنید، بگید این سنت بده این سنت خوبه، هیچ تأثیری نداره. انرژیمونو به جای این باید بذاریم برای اینکه مردم آگاه بشن به حقوق ذاتی و حقوق شهروندی، چون در آگاهی است که ما میتونیم خواسته داشته باشیم، حق طلب باشیم، حق خواه باشیم. در عدم آگاهی فقط میتونیم تبدیل به شعار میشیم. این نظر منه و خب طبیعیه بعد از اینکه آگاه شدیم قاعدتا باید شکلهای مختلف این آگاهی اثرات خودش رو جامعه، رو فرهنگ، رو قوانین بذاره. من پیشنهاد اول من برای تکمیل شدن یک جامعه در آینده همین بحث آگاهی به حقوق ذاتی و شهروندی است. بسیار ممنون. درست فرمودید آقای شفایی. من می‌خواستم راجع به موضوع سنت یه چیز بگم که پس نمیگم دیگه در کل. چون من می‌خواستم بگم که این بحث عقد دخترم و پسرمون که یه بحث سنتی است دیگه، اینا پس باید با رعایت حقوق شهروندی و ذاتی خب به مرور خودش حل میشه. اما یک نکته من خواستم آقای آله هم بپرسم در واقع که به موضوع بحث اونه برمیگرد، زیر ساخت ها. خب ما میدونیم که خب بعد از سرنگونی رژیم جمهوری اسلامی یک نظام مبتنی بر قانون مدنی و مبتنی بر حقوق بشر باید تدوین بشه و تصویب بشه. خب این یکی از پایه ترین از مواردی است که باید اجرا بشه. حالا در مورد زیر ساخت ها دوستان اشاره کردن، مثلا در مدارس باید کتاب های محتوای کتاب ها تغییر کنه، یا خودتون فرمودید در موضوع های تبلیغاتی و غیره و زاله. اما در بحث خانواده یکی از مهمترین مباحثی است که ما یعنی جامعه از اول از خانواده شکل میگیره. توی این موضوع یعنی من یک نوعی میخوام بگم که کوتاه مدتش کنیم، یعنی زمان بر طولانی نشه که تو خانواده ها این مدل نباشه که الان ما تو خانواده ها میبینیم که به قول آقای یکی از میهمانانمون
آقای رایی بود میگفتن که تو خانواده ها دختر دختر دخترونه باید رشد کنه، پسر پسرونه، یعنی این تبعیض رو از اون ابتدا تو خانواده ها شکل میدن. اینو با چجوری میتونیم رفعش کنیم؟ ممنون. سپاس. سوالای خیلی خوبی مطرح شد. من فکر میکنم که هم صحبتی که شما کردین از بحث خانواده به عنوان پایه و زیربنای جامعه و یا اینکه آقای ناصری گفتن چیکار میتونیم بکنیم که این سنت ها تغییر پیدا کنه، فراموش بشه، تغییر و اصلاح مثلا در متون کتاب های درسی رو گفتن، مثلا مثال آوردن جمعیت کم برخوردار هست، اینا همه درست، یا آقای شفایی که در مورد سنت گفتن ولی گفتن که در رابطه با حقوق ذاتی و حقوق شهروندی هم اینا پایه است، اینا باید قوانین نوشته بشه که اینا تضمین بشه. من بهتون یه سوال مطرح میکنم. ببینید آیا ملاها به طور اتفاقی مثلا زنان رو هدف قرار دادن یا یک دستگاهی در واقع یه مونیسمی بر فکر اینا حاکمه که اینها بتونن پایه های جامعه رو بزنن، یعنی یک جامعه بقایت فرمان بردار و یه جامعه باشه که بتونن روش کار بکنن، ارزش هاش رو تغییر بدن بر اساس نیازشون. در حقیقت شما اگر میخواین یه جامعه رو از دور خارج کنید، دو عنصر باید هدف قرار بدین، زن و معلم رو، که در این جامعه هر دوتا مورد هدف قرار گرفتن. ببینید همین جامعه پایش چیه؟ اون نخ نباتش چیه که همه رو دور خودش جمع میکنه؟ زنه دیگه. این در واقع اگر ما بتونیم حقوق برابر، یعنی قوانینی بر مبنای حقوق ذاتی و حقوق شهروندی و ارزش‌های جهان شمول بگذاریم، زن در جایگاه خودش قرار میگیره. سیستم آموزش پرورش ما، من یادم میاد خب الان من مثلا 65 سالمه 66 سالمه، یادم میاد از همون موقع کتابای مدرسه ما چی بود؟ دختر رو نشون میده کنار مادر داره تو آشپزخونه کار میکنه. دارا آذر بود، دارا هم میرفت کنار باباش ماشین تعمیر میکردن یا ماشین رو چیز میکردن، رسیدگی میکردن. این چیه؟ یه نوع در واقع نهادینه اندیشه تفاوت جنسیتی رو در اذهان کودکان از همون بعد ورود به مراحل آموزشی حک میکنه. همیشه در کتابهای درسی دختره یک عروسک بغلش کرده، اون یکی مثلا یک کامیون مثلا یا ماشین آتش نشانی داره. خب این آموزشی به نظر من یک سیستم آموزشی درستی نیست. ما باید اول ایده برابری رو از همون ابتدای آموزشمون، یعنی در آموزشمون هم این ایده برابری رو در اذهان کودکانمون، در باور کودکانمون، ارزش‌های جهان شمول رو، حقوق ذاتی رو. ببینید الان من مثلا یه نوه دارم، اومدم یه بار از شدت علاقه‌ام بوسیدمش،
گفت ببین تو باید از من اجازه بگیری بعد منو ببوسی. تکون خوردم. اصلا ما این چیزا رو یاد نگرفتیم دوستان. اینا رو الان دارن توی کشورهای مختلف یاد میدن به بچه ها. میگه که پدرت مادرت باید از تو اجازه بگیرن ببوسنه. ببین از همین سیستم آموزشیه که همه چی تغییر پیدا میکنه. در سیستمای آموزشی روشهایی برای کشف استعدادهای نهفته افراد و دانش آموزان هست که اینا سرخورده نشن، بتونن تمام به اصطلاح ظرفیت توانشون رو به کار بگیرن. مثلا یه آدمی در تئوری ضعیفه ولی در عملی ممکنه قوی باشه، در پهنه‌های دیگه قوی باشه. ما نیاز به یک سیستم آموزشی بسیار پویا، بسیار متحول بر مبنای ارزش‌های جهان‌شمول داریم. میبخشه صحبتم طولانی شد، من به همین قد بسنده میکنم. سپاس. ممنون از شما آقای آل حمودی عزیز. دوستان اگر سوالی یا نظری دارن بفرمایید، اگه نه که من راجع به موضوع زیرساخت ها برای آینده ایران برای بانوان، آقای آل حمودی صحبت های خیلی زیادی شد در مورد بحث آموزش شد، بحث فرهنگ سازی شد، قوانین مدنی مبتنی بر اعلامیه جهانی حقوق بشر شد، حقوق ذاتی، شهروندی، غیره و ذالک. حالا من یک چیزی یکم اذیتم میکنه واقعیتش، نمیدونم، ببینید نمیشه گفت سواله، در واقع نظرم، آیا خود خانوم ها هم این باور درونشون شکل گرفته که یک همچین چیزی رو باید به دست بیارن، یعنی حقوق خودشون رو، به قول من نمیدونم چیزی اون کلمش تو ذهنم نمیاد، حقوقشون رو کسب کنن، باید بگیرن، آیا این تو باورشون گنجیده شده یا نه؟ اگه نظر منو بخواین، من میگم که این زنانی که موتور محرکه این انقلاب شدند، این زنانی که به سمبول و نماد انقلاب بدل شدند، توانشو داره. من میفهمم نگرانی شما رو، ولی میخوام بگم که به زنانمون، به بانوانمون، به زنان این میهن که دارن در خیابان میرزمن و جانفشانی میکنن ایمان بیاریم. قطعا اونا الگوهای بسیار کارسازی هستن و به نظر من صلاحیت های قابل توجهی دارن. من که شک ندارم. سپاس از شما. ممنون. آقای ناصری رو میشنویم. آقای ناصری بفرمایید لطفا. متشکرم آقای شایگان. در رابطه با سوالی که فرمودید، بله به نظر من، خب حالا به خاطر اون سیستم آموزشی غلطی که متاسفانه توی کشورمون هست، قطعا توی ذهن هر خانم این نهادینه شده، به خاطر اون تعویضی که علیهش واقعا داره اتفاق میفته توی کشور، یعنی به همه خانم ها فکر میکنم این یه جورایی قبولونده شده که شما از حق حقوقتون نسبت به یک مرد کمتره، حالا اگه نگیم نسب ولی کمتره. البته این به نظر من مال سالهای گذشته بوده، الان کمی تغییر کرده این مسئله، هنوز همون سیستم آموزشی غلط رو داریم متاسفانه، ولی کمی تغییر کرده. چرا؟ برای که پدر و مادرها تغییر کردن. به نظر من پدر و مادرهایی که الان فرزندانشون دهه 70 و دهه 80 و حتی دهه 90 اون دیدگاه و طرز فکرشون نسبت به حالا پدر و مادرهای خود ما که حالا دهه 60 هستیم یا قبل‌تر، خب خیلی متفاوته.
پدر و مادرهاشون الان همه آگاهتر شده، همه میدونن حق و حقوقشون چیه و چه حق و حقوقی که باید به بچه هاشون بدن. همه اینو درک کردن و میفهمن که نباید بین پسر و دخترشون تعویض قائل بشن و یه جوری رفتار کنن که دخترشون این حس رو پیدا نکنه که من با برادرم فرق میکنم. این به خاطر بالا رفتن سطح آگاهیه پدر مادر هست. و این بالا رفتن آگاهی از کجا میاد؟ چون میگم که سیستم آموزشیمون هنوز همون سیستم آموزشی غلط گذشته است. این آگاهی از کجا میاد؟ از شبکه‌های اجتماعی، یکیش میتونه باشه سوشال مدیا. اینترنت الان به وفور اطلاعاتش هست، اطلاعات آزاد و هر کسی میتونه با یه سرچ ساده اطلاعاتی درست به دست بیاره، نه اون اطلاعاتی که حالا به پدر و مادران ما خورونده شده بود. قبلا نبود این آزادی ها دیگه، هر کس هر چیزی یاد میگیره یا تو کوچه خیابون بود یا توی همون مدارس بود. آقای حمودی هم بهش اشاره کردن در گذشته، حالا اون کتاب های درسی که داشتن از همون ابتدا فرق میذاشت بین دختر و پسر، ولی خب اون موقع نبود این دسترسی به اینترنت و سوشیال مدیا، ولی الان این هست و پدرها و مادرهایی که الان بچه هاشون بزرگ شدن همه آگاه شدن و به نسبت بچه هاشون هم خب آگاه تر شدن. برای همینه که الان توی خیابون میبینیم که همه دهه 70 دهه 80 چه دختر چه پسر همه با هم و دوشادوش هم توی خیابون دارن علیه این حکومت میجنگن و پشت هم هستن. مرسی از شما شایگان، نظر شخصی من بود. ممنون از شما. آقای عالم شما صحبت در این باره دارین یا؟ خیر، فقط من در واقع همدلم با صحبت‌های شما آقای ناصری و همه دوستان. در واقع ببینید یک جامعه‌ای که ما وارث بسیاری نابسامانی ها هستیم، یک جامعه ای که بیش از 4 دهه تباهی و جنایت و بیقانونی توش بوده، ما نمیتونیم یه روزه این رو به قاعده بکنیم و بسازیم، ولی میگن که اون اراده و اون خواست عمومی برای یک جامعه آباد آزاد و به قاعده رو ما اکنون داریم در جامعه، وگرنه ما در شرایط انقلابی نبودیم. به همین دلیل من بر این مبنای خواست عمومی موجود در جامعه میگم که باید خوشبین بود، باید امیدوار بود و قطعا جامعه‌ای که اراده کرده وضع رو به گونه دیگر رقم بزنه حتما این جامعه این توانش رو داره، کسب کرده. چرا قبلا همچه حرکتی نبوده؟ یه تلاش هایی بوده ولی در این ابعاد نبوده. به نظر من اینا جنبه های مثبت و امیدوار کننده است که بایستی بهش دقت کرد. سپاس. سپاس از شما آقای آل حمودی. من یک جنبندی کلی کنم جلسه امروز رو. جلسه امروز با همت دو کمیته دفاع از حقوق زنان و دفاع از حقوق پیروان ادیان مشترکاً برگزار شد. در ابتدای جلسه آقای صدرا مجیب یزدانی گزارشی از آمار جانباختگان و بازداشتی‌ها رو به صورت کامل و مبسوط ارائه کردند و موضوع جلسه امروزمون هم بودش زیرساخت حقوق زنان در انقلاب نوین که مباحث بسیار بسیار خوبی عنوان شد از سوی میهمان برنامه جناب آقای کاوه آل حمودی. فکر می‌کنم از خیلی ابعاد به این موضوع پرداخته شد. موضوع فرهنگی هست، موضوع قانون اساسی حقوق ذاتی و شهروندی که آقای شفایی بهش اشاره کردن، بحث آموزش و پرورش که دیگر همکاران اشاره داشتن بهش. تمامی این موارد
منجر به این شد که خب به هر حال امیدواریم که در آینده نزدیک شاهد یک جامعه برابر و آزاد باشیم، یعنی این برابری برای تمام اقشار باشه، حالا زن، مرد، با هر مذهب، با هر نژاد، با هر زبان، ملیت. امیدواریم زودتر این اتفاق بیفته. بنابراین فقط میتونم بگم که ای کاش که این خونهایی که در این چند وقت متاسفانه ریخته شد و جوانانی که از دست دادیم خونشون پایمال نشه و زودتر به ثمر برسه. من جا داره تشکر کنم از همکارانی که من امروز در این جلسه همراهی کردن، ضبط صدا و ادمین ها خانم فهیمه تیموری، آقای حسین طباطبایی و خانم پریسا سخایی بودن که منو همراهی کردن و کمک کردن به من. در ساعت 19:57 دقیقه 18 نوامبر 2022 ختم جلسه رو اعلام میکنم.